از سال 67 که ما توی بازار معروف شدیم فقط به خاطر همین دو مدل خورشته بود. یکی قیمه بادمجونمون بود و یکی قرمه سبزیمون بود. دیگه سعی کردیم این پیش غذا رو به خواسته مشتری‌ها بهشون بدیم. قیمه یا قرمه به صورت مخلوط سرو میشه براشون که قول میدم همه ایرانی‌ها عاشق این آیتم هستن. اینم زعفرونه. بعد از خورشتامون یکی از غذاییه که بازاریا خیلی طرفدارشن. اون زرش پلو با مرغای پروپیمونه که کلا اینجا با 3 مدل غذا شروع کرد فعالیتشو. ما از سال 67 که مشغول شدیم توی بازار، حقیقت اونجا یه دونه زیرپله داشتیم توی چارسو کوچیک که اونجا انقدر کوچیک بود فقط میتونستیم اونجا غذا رو توزیع کنیم. 15 سال کارمون این بود در کنار پدر که فقط غذا رو با چرخ می آوردیم چارسو اونجا توزیع میکردیم بین بازاریا. چی شد که اصلا این سوپ شد رایگان؟ از سال 67 که ما فعالیت داشتیم آقای سلیمانی پدر دیگه این سوپو باب کرد که رایگان سرو بشه میون مردم. اینجا رستوران سلیمانیه که بنیانگذارش پدرم هستش آقای سلیمانی که با بیش از 40 سال سابقه توی بازار فعالیت داریم. لاریمون که خیلی معروفه، اینا همشون ظرفای مشتریه که خودشون بیارن ما براشون غذا رو سرو میکنیم. خوبی؟ چه خبر؟ سلامت. آقا فرهاد این یکی از اون غذاییه که از سال 67 ما اینجا باهاش رستوران سلیمانی تأسیس شد. یکی از اون زرش پلو با مرغای پروپیمونه که کلا اینجا با 3 مدل غذا شروع کرد فعالیتشو. این یکی از اون 3 تاست. اینم قیمه بادمجونمونه که گفتم از سال 67 کلا رستوران سلیمانی با این 3 مدل غذا معروف شد. ما تقریبا از سال 67 تا به امروز که مشغول شدیم قدمتمون این بود که قدیم یه جا دیگه ما غذا رو طبخ می‌کردیم، بعد با چرخ دستی می آوردیم توی چارسو کوچیک اونجا توزیع می‌کردیم که کلا اونجا با 3 مدل غذا معروف شد. قیمه بادمجون بود و زرش پلو با مرغ و قرمه سبزی که الان برات میکشم. رستوران سلیمانی نیازی به تعریف دیگه نداره. اکثر بازاریا یه جورایی مشتری هر روز ما. اینم قرمه سبزی معروفمون. و یکم هم روغن حیوانی. از سال 67 که ما توی بازار معروف شدیم فقط به خاطر همین دو مدل خورشته بود. یکی قیمه بادمجونمون بود و یکی قرمه سبزیمون بود که اکثر بازاریا خیلی دوست داشتن این دو مدل خورشته. از اونجا شد که ما همه انرژیمون رو فقط گذاشته بودیم واسه طبخ خورش. کباب نداشتیم، فقط خورش داشتیم. قیمه بادمجون که خوراک اصلی حاجی بازاریاست و قرمه سبزیمون که خواسته خیلی از حاجی بازاریاست. آقا فرهاد ما اینجا بیشتر چون مشتری ها از ما خواسته دارن از باب تعدیق خورشتی دیگه سعی کردیم این پیش غذا رو به خواسته مشتری ها بهشون بدیم. تعدیق میذاریم بعد براشون
یا قرمه یا قیمه به صورت مخلوط سرو میشه براشون که قول میدم همه ایرانی‌ها عاشق این آیتم هستن. اینم زعفرونش. اینم روغن حیوانیمون که روی همه غذامون ریخته میشه به اندازه کافی. آقا فراد، اینم باقالی پلو معروفمون که هر روز صبح به صبح با شیبید تازه و باقالی تازه میاد خدمتمون بار روزه، که اینم بعد از خورشتامون یکی از غذاییه که بازاریا خیلی طرفدارشن. اینم نثار زعفرونیش و روغن حیوانیش و بعدش تعدیگ زعفرونیش. اینم برای مشتری گلمون. اینم فراد جون سوپ مخصوص جومونه که به صورت رایگان سرو میشه برای مشتریامون. حالا چی شد که اصلا این سوپ شد رایگان؟ از سال 67 که ما فعالیت داشتیم، اون موقع در کنار سرو غذا اکثر کارمندای این بازاری‌ها که میومدن غذا بگیرن، خب از نظر مادی چون خیلی ضعیف بودن سعی میکردن در کنار غذای از این سوپه به اصطلاح میل کنن تا غذاشون آماده بشه. روی این حساب از اون به بعد دیگه آقای سلیمانی پدر دیگه این سوپو باب کرد که رایگان سرو بشه میون مردم و تا بتونن اون کارمندا یا افراد کم بضاعتی که به اصطلاح از نظر مادی ضعیف هستن از این سوپ میل کنن. تاریخش هم برمیگرده به همون سال 67 از طریق خود آقای سلیمانی باب شد. این پدره که پارسال فوت کردش و تاریخچه سوپ هم خود آقای سلیمانی گذاشته و ما هم سنت شکنی نکردیم و گذاشتیم که این سوپ رایگان بمونه. اکثر بازاری‌ها خودشون ظرف میارن که ما تو ظرفای خودشون براشون سرو میکنیم. مثل این یه دونه میریم واسهتون یه دونه برای جون لاری خوشمزه بذارم با تعدیگ زعفرونیش. اینم فراد جون لاریمون که خیلی معروفه، گوجه کبابیش و اینم نثارش. اینا همشون ظرفای مشتریه که خودشون میارن ما براشون غذا رو سرو میکنیم. 8 2 تا برگا اونو دادم، برگا رو بدم. برگ گوسفندیمونه میاد اینجا تو کره، سس کره میخوره، بعد سرو میشه برای مشتری‌ها. ما از سال 67 که مشغول شدیم توی بازار، حقیقت اونجا یه دونه زیرپله داشتیم توی چارسو کوچیک که اونجا انقدر کوچیک بود فقط میتونستیم اونجا غذا رو توزیع کنیم. یه جای دیگه توی بازار صندوق سازا آشپزخونه داشتیم که اونجا ما غذا رو میپختیم، بعد با این گاریا و چرخ دستی‌ها می آوردیم چارسو. نزدیک به 15 سال کارمون این بود در کنار پدر. 15 سال کارمون این بود در کنار پدر که بعد غذا رو با چرخ می آوردیم چارسو، اونجا توزیع می‌کردیم بین بازاری‌ها. این شد که ما از این طریق معروف شدیم تا اینکه از سال 84 تونستیم اینجا رو تهیه کنیم و جای نشستن برای مشتری عزیزمون فراهم کنیم. اینم یه لاری خوشمزه. لاریمون
برگ گوسفندی، کره ها، اینم کره های حیوانی، کره های حیوانیشون، نثار زعفرون، و اینم لیمو ترشاش، روغن حیوانی و آیتم آخر و اصلش هم تعدیگاش. اینم تعدیگای و روغن حیوانیش. این غذای بچهای کاره آقا فراد که ما هر روز یه تعداد که اول ویدیو خدمتتون گفتم میکشیم برای بچهای کار. این بچهای کار بازاریا در جریانشون هستن. وقتی مراجعه میکنن به کسبه، خود بازاریا راهنماییشون میکنن که برن رستوران سلیمانی، براشون غذا گذاشتن کنار. یه جورایی خودشون میدونن که اینجا هر روز براشون غذا کنار گذاشته میشه. اینم غذای بچهای کار. بخورن نوش جونشون. تو مشتریای ما از همه قش بازاریا هستن. هم میشه به طلا فروشا اشاره کرد، هم به قماش اشاره کرد و هم حتی به بچهای کار. از بیسکویت فروشش بگیر تا به کفاشش بگیر تا حتی به قول گفتنی دست فروشاشون، همشون اینجا میاد. مجموعه ما از ساعت 11:30 شروع میکنه به سرو غذا تا تقریبا 4 بعد از ظهر آماده پذیرایی واسه مشتری عزیزمون هستش. آدرس رستوران سلیمانی بازار بزرگ، بازار امیر، پارچه فروشا، سرای آج، رستوران سلیمانی. چطوری؟ خوبی؟ چه خبر؟ سلامتی؟